گسترش بمباران های هوایی یمن دیروز به اینجا، به شهر تئز در غرب یمن، سومین شهر بزرگ یمن بعد از صنعا و عدن. قصر ریاست جمهوری یکی از هدف‌هایی که بمباران شد. کشیده شدن جنگ به اینجا نشانه ای از اینکه بمباران‌های هوایی نتوانسته از پیشروی حوثی‌ها و اطراف این شهر جلوگیری کند. این جلسه توجیهی سخنگوی ارتش عربستان برای خبرنگاران در ریاض دیروز. این سخنگو میگوید تعداد حملات هوایی علیه مواضع حوثی‌ها و همپیمانانشان در یمن به تقریبا 100 حمله در روز رسیده است. این بمباران‌های دیروز در شهر صنعا، عربستان ایران را متهم می‌کند که با حمایت از حوثی‌ها و سرنگون کردن حکومت مشروع کشور، یمن را به جنگ داخلی کشاند و ایران عربستان را مسئول کشتار زنان و کودکان می‌داند. این رئیس جمهور ایران امروز: دنبال چه هدفی می‌گردید؟ آیا کشتن کودکان برای شما قدرت آفرینی می کند؟ برای شما اقتدار به وجود می آورد؟ شما بذر کینه را در دل مردم منطقه نشاندید و پاسخ آن را دیر یا زود خواهید دید. جنگ لفظی ایران و عربستان بر سر یمن تنش را بین شیعیان و سنی ها در منطقه باز هم تشدید کرده. این گردهمایی طرفداران حزب الله، طرفداران ایران در بیروت دیروز و هشدار رهبر حزب الله به عربستان. یمنی ها هنوز به شما نشان ندادند که چه توانایی هایی دارند. هنوز مشغول سازمان دادن مسائل داخلی هستند و هنوز اقدامی علیه عربستان نکردند. عربستانی که حالا به آخر خط رسیده. در کنار مرز با یمن، سربازان ارتش عربستان مواظب به اوضاع فعلا. اگر بمباران‌های هوایی نتواند حوثی‌ها را عقب بنشاند، این سربازان ممکن است وارد خاک یمن بشوند. کسری نجی، بی بی سی.